و برای خانم ها. نخستین نمایشگاه دائم مد و لباس کشور در تهران افتتاح شد. طراحان، تولید کنندگان و فروشندگان پوشاک اسلامی بانوان از امروز یک نمایشگاه ثابت پیدا کردند. کارگروه ساماندهی مد و لباس وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی از سال 89 تا کنون 4 نمایشگاه مرتبط برگزار کرده است. ما امسال موضوع جشنوارمون موضوع پوشاک بهاره بانوان لباس اجتماع هستش در 3 حوزه: چادر، مانتو و مقنعه. بنده دبیر کل مجمع تشخیص پوشاک بهاره پاییزه زمستونه و پاییزه بانوان هستم. در حوزه چادر، حوزه مقنعه، حوزه مانتو، حوزه سارافون، حوزه پلیسه، ریزش، درشتش، عرض شود که حوزه علمی قم، حوزه نفتی خلیج فارس. از ویژگی‌های مثبت این نمایشگاه اینه که همونطور که مشاهده می‌کنید ورود بانوان به اون ممنوعه و فقط آقایون هم که میتونن اینجا چیکار کنن، بازدید کنن. همونطور که میبینید از وزیر گرفته تا امیر، از کبیر گرفته تا صغیر، سیبیل تا سیبیل برادران حضور دارن. البته درستش هم همینه ها، به لحاظ همه نظره این درستش همینه. اینجا همینجوری توپ توپ پارچه گذاشتیم، برادران میتونن لباس مورد نظر خودشون انتخاب کنن، برای رعایت شونات به این لباس ها اضافه کنن. پارچه هم هست، هر چه دلشون میخواد بهش میتونن چی اضافه کنن. یه بخش رقابتی هم داریم که البته خود بنده تو تعریف نباشه، خود بنده توش اول شدم، باقی برادران هم میتونن آزادانه توش شرکت کنن. خدا یکی منو ببره اون بالا، من باید برم اون بالا. پوشش برتر جمهوری اسلامی با تحصی از نیلوفری، خفاشی، آسین کیمونوی و پلیسه ریز و درشت.